اینجا رستوران داریم در سن آنتونیو به نام ازرو افغان کوزین. ما که اینجا آمدیم از شهر نیوجرسی، اینجا غذای افغانی رستوران نبوده. ما اولین رستوران افغانی بودیم، هتل افغانی اینجا که مادر پدر ما واس کردن و تقریبا حال 10-11 سال میشه که ما اینجا هستیم و اینجا به یعنی افتخار یعنی نان افغان غذای افغانی آمدیم اینجا که یعنی ادورتایز و اعلان کنیم بر مردم. و نان آثنتیک کابلی است. مادر پدرم از کابل آمدن، تقریبا 40 سال میشه که پدرم از کابل آمده. اول خود در نیویورک بودیم، اونجا اولین رستوران افغانی از پدرم و پدر کلان ما بود اون وقت در 1980s که بوده، تقریبا 40 سال پیش. خب ما اینجا که آمدیم باز پدرم یعنی رستوران هم جور کرد. خب زیادیش اصل نان افغانی نان کابلی است. نسبت به افغانا زیادی کستمرای ما که است یعنی پاکستانی می باشن یا عرب، زیادی امریکایی ما که دیدیم افغانا سپورت نمیکنن افغانای خدا نه. خب شاید یعنی ما خود ما در خانه نان غذای افغانی داریم، از اون خاطر یعنی در هتل های افغانی شاید نریم، مگر ما خود ما 2 روز رخصت که هستیم از همین هتل ما هر هفته میریم از نانای افغانی که همی افغانای نه واسط کردن هتل ها میریم سپورت میکنیم شانه و غذای افغانی از بیرون میخوریم، مگر ما قدر کستمرای افغان نداریم. این اصل اپرل کست زیادیش عبایه و حجاب است که از دوبای آوردن. اینجا مثل دکان چیز نیست در سن آنتونیو که حجاب بفروشن و بسیار سختی اینجا کالای یعنی مادست و کالای با حجاب پیدا میشه در سن آنتونیو. من خودم اینجام که تولد امریکا هستم، من با بسیار سختی یعنی اینجام که بلد هستم امرای دکانای امریکا و سن آنتونیو و بسیار سختی کالای با حجاب پیدا میکنم، زیادیش از آنلاین میخوایم. خب مادر پدرم یعنی کالا را آوردن از دوبای که یعنی اینجا بر خانمای افغان و مسلمان بتانن یعنی کالای با حجاب و چادر بپوشن، خصوصا بر دخترای خود که مکتب میرن کالای یعنی پت برشان پیدا شد که بتانن در مکتب هم بپوشن.